من اینجایم مرا پیدا کن از اعماق خاموشی، مرا پیدا کن از انبوه انکار و فراموشی. من اینجایم نشسته زیر این گل بوته های سرخ خود روییده غمگین، کنار خواب این دیوارهای کهنسال فاصله انداز. من اینجا این همه سال است بیدارم، خمیده زیر آوار زخیم گور تنگ بینشانی ها. من اینجایم درون خاک خسته خاورانی که دهان بسته. تو پیدایم کن و لبریز کن شب را از این فریاد. بگو اینجا هزاران تن درون خون سرخ بی گناهی ها، در آغوش تمام آرزوهای شده برباد. پس از آن صبح‌های سربی اعدام به دنبال صدایی تازه می‌گردند. تو پیدایم کن و فریاد کن نام مرا دریاب. تو پیدایم کن و فریاد کن نام مرا دریاب. به یادمان جانباختگان دهه 60 در 30مین سالگرد کشتار زندانیان سیاسی و عقیدتی در زندان‌های جمهوری اسلامی خوش آمدید. خانه کتاب وین به حضار محترم خیر مقدم عرض می‌کند. امیدوارم امشب و این برنامه فرصتی باشد برای یادآوری و گرامی داشت، برای اندیشیدن به هزاران جان باخته، خانواده‌های آنان و رنج عمیقی که کشیدند و هموار کردن راهی برای دادخواهی. در آغاز از خانم شهپر جهانبخش به عنوان نماینده خانه کتاب وین دعوت میکنم که بیانیه خانه کتاب رو قرائت بکنم. تشکرش میکنم. میگویند تاریخ را حکام آنگونه که خود میخواهند مینویسند، اما ما بر آنیم تا تاریخ حکام را رقم بزنیم. حاکمین قدرت مدارند. در خلأ وجود مردم حاکمین قدرت را منحصر به خود می‌دانند. برای ثبت خویش در تاریخ مجبور به حذف می‌شوند و های اعتراض را با هوی سرکوب پاسخ می‌دهند. حاکمین از روی دست هم مشق می‌کنند. مشق استبداد، مشق آزادی کشی، مشق بربریت. آن کس که به عشق رهایی از ستم و رستم در بهار آزادی کلامی گفت و قدمی برداشت، قلمش شکاندند و قدمش را قلم کردند. یکی دوتا که نبودند، فوج فوج شکار کردند. در اسارت به سلابه کشاندند و فله‌ای نفسگیرشان کردند، سر به دارشان نمودند. 10 سال اول حاکمیت به قدرت خزیدگان نوکیسگان اسلامی همه سرکوب بود و خون و کشتار. یکی دوتا که نبودند، 10,000 نفر، یک نسل آگاهی، یک نسل شور و تلاش، همه تشنه تغییر، عاشق آزادی، سرسپرده برابری. با طلوع جمهوری اسلامی
خورشید هم نور و گرمایش را از مردم دریغ کرد و از زندگی ها رخت برکشید. خوان نعمت جنگ پهن شد، سفارتگیری شد، دانشگاه بسته شد، کردستان و ترکمن صحرا به خون کشیده شد. هر نهاد مردمی، فرهنگی و سیاسی تار و مار شد و سیل دوم مهاجرین به تبعید آغاز گشت. 10 سال اول حاکمیت آنها سایه مرگ و وحشت چنان در سیاهه بحران آفرینی‌های متنابع جامعه را در بهت و سکوت فرو برد که کمتر کسی از خون دل خانواده دربندان و سربهداران خبردار شد. و حکایت حاکمان همچنان باقی است. گزمکان، کماکان، آتنا و سهیل‌ها را در هر کوی و برزن به بند می‌کشند و جلادان زانیار و لقمان و رامین را بردار می‌کنند. اما ایمان بیاورد فصل سرد در برآمد عصیان‌های دی‌ماه گذشته می‌توان وزش نسیم آغازین طوفان در راه را حس کرد. دوران سکوت و واهمه سپری می شود. دوران خروش، مطالبات، اعتراضات و جسارت‌ها آغازیدن گرفته است. آری خانه سرخ است. خورشید را باید که به میهمانی فراخواند. در 30مین سالگرد جان باختن شقایق‌ها گرامی می‌داریم یاد تمامی آن جان‌های شیفته را. خانه کتاب وین.